بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. سلام عرض ادب و احترام خدمت شما بینندگان خوب شبکه مقدس امام حسین علیه السلام. شب دیگر با برنامه دیگر از سرزمین عشق به نام سرزمین عشق از کربلای معلا زنده مستقیم خدمتگزار شما عزیزان هستیم. و چه زیباست رسم دیرینه و حسنه برنامه سرزمین عشق، توسل جویی محضر ابا عبدالله و برکت جویی از دست پربرکت آقامون قمر منیر بنی هاشم و الفضل العباس و آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام. خوشحالم که این شبها این توفیق رو بنده دارم که نیابت یکی که شما عزیزان رو بر عهده داشته باشم و سلامگوی ابا عبدالله باشم. واقعا قدر و قیمت این سلام رو دست کم نگیریم. به شخص بارها و بارها به شکلهای مختلف پاسخ این سلام رو دریافت کردم. کسانی که حوائجشون رو گرفتن، کسانی که دلشون با این سلام ها شکسته و اون تفضلاتی که بهشون شده و نقل کردن و این پاسخ سلام های جمعی ما بوده که وظیفه میدونم بهتون بگم بدونید مقابل ابا عبدالله بدون هیچ واسطه ای ایستادیم و سلام میدیم. هر کجای عالم که هستید دست ادب به سینه بگذارید تا بریم خدمت ابا عبدالله. آقا جان یا ابا عبدالله، هر فقیری، هر ناداری، هر بیچاره‌ای، هر کسی که نیازمند و مستمند باشه در جمیع جهات، چه از نظر مالی، چه از نظر علمی، چه از نظر اجتماعی، هرچی، ناخودآگاه وقتی پیش یک ابرقدرت میره، پیش یک کریم میره، پیش یک کسی که از جمیع جهات به اصطلاح قدیمی ها دستش به دهنش میرسه، ناخودآگاه انتظار کرم داره. وقتی یک فقیری در خونه یک خان بره، در خونه یک شاه بره، ناخودآگاه انتظار داره که به او کیسه ای و همیانی از طلا و نقره بده. حال اینکه آقا شما آقای آقایان عالمید، شما آقایید و آقازاده، همه ثروت‌های جهان به گوشه چشم شما بی‌قیمته. آقا ما هم فقیر و ناچار و ناداریم، دست نیازمون رو محضر شما دراز می‌کنیم از توقعمون و انتظارمون از کرم شما. آقا جان هر شب هم که بیایم در خونه شما اظهار عجز بکنیم کمه، چون شأن ما گدایی در خونه شماست. آقا دست گداییمون محضر شما دراز، مرزامون، بیچاره هامون، اونهایی که دستشون از دنیا کوتاهه، حوائج دنیوی و اخرویمون رو همه رو کف دستمون میگذاریم، دستمون رو سمت شما دراز میکنیم و سلام محضر شما میدیم که پاسخ سلام ما از طرف شما مساوی است با برکت‌های عظیم. السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله اخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آقا نگاه شما شفا دهنده است، یک نگاهی به همه مرزای ما بکنید، از مرزای جسمی ما
تا مرزای روحی ما، یا ابا عبدالله ای آب رودار در خونه خدا. رو کنیم خدمت آقامون قمر منیر بنی هاشم و ابوالفضل العباس. آقا درد فراق و داغ فراق خیلی بده، خیلی ها داغ این دیدار رو به دلشون دارن که یک بار هم که شده بتونن رو در روی این گنبد و بارگاه زیبا و نورانی بیستن و سلام بدن آقای من یا قمر العشیره یا ابوالفضل العباس. خیلی عاشق داری توی دنیا، مرسومه میگن حتی غیر مسلمون ها هم عاشق شما، از شما حاجت میگیرن یا ابا عبد یا ابوالفضل العباس، ما هم از زمره عاشقان شما دست گدایی محضر شما دراز کنیم. باب الهوائجید آقا، باب الهوائجید آقا، میشه کسی حاجت بیاره مقابل قمر منیر بنی هاشم، پسر ام البنین، پسر امیر المؤمنین، دست خالی برگرده؟ یا ابوالفضل العباس آقا، باب الهوائجی، دست گدائی محضرتون دراز میکنیم، السلام علیک یا ابوالفضل العباس، السلام علیک یا کفیل زینب. عرب ها وقتی میخوان آقامون ابوالفضل العباس رو قسمی بدن که او رو به جوش بیارن، او رو به خواهرش زینب قسم میدن، السلام علیک یا کفیل زینب، السلام علیک یا ساقی عطا شاکربلا، ای پسر ام البنین، ای پسر امیر المؤمنین، السلام علیک و رحمت الله و برکاته آقا، قسم هر شبه این شب هامون، یا کاشف الکرب عن وجه الحسین، یا کاشف الکرب عن وجه الحسین، یا قمر العشیره، یا ابوالفضل العباس، یا کاشف الکرب عن وجه الحسین، اکشف کربی، اکشف کروبنا به حق اخیک الحسین علیه السلام. سلام علیکم و رحمت الله، خوش آمدید به برنامه سرزمین عشق. مجدد سلام میکنم خدمت همه عزیزانی که تازه به جمعمون پیوستن، عزیزانی که بعداً بازپخش برنامه رو میبینن، اختلاف افق دارن، ما در خدمت استاد بزرگوارم حجت الاسلام و المسلمین حاج سید حسین روحانی هستیم که بی وقفه خدمتشون سلام میکنم. سلام علیکم. سلام علیکم، خیلی مقدم، خوش آمدید. خیلی متشکرم. با بینندگانم سلام احوالی بفرمایید. عرض ادب داریم و احترام، عرض سلام به کلیه بینندگان محترم در هر کجا که هستند. انشاءالله نائب و زیارشون هستیم، به برکت این زیارت و این جلسات انشاءالله استفاده خوبی و استفاده متقابل از این برنامه انجام بشه انشاءالله. الحمدلله رب العالمین، خوشحالیم که در خدمت ما هستیم و سعادت من داریم. از کربلا چه خبر آقا؟ خوب الحمدلله. برای بینندگانمون از حال هوای کربلا نمیگی؟ خیلی هوای خوب، خیلی ها واقعا آرزوشونه یک بار این هوا رو تنفس کنن. دیشب هوای بارونی، خیلی هوای لطیف خوب، و زوارم که ماشاءالله میبینید دیگه، همینطور فوج فوج، با اینکه هیچ موسم زیارت نیست ولی همینطور فوجی در ورود به حرم و فوجی در خروج از حرم، فوجی به سمت ابی عبدالله علیه السلام و فوجی به سمت برادرش ابوالفضل العباس در حرکتن، و شوقی که در این زوار من میبینم خودم به اونها غبطه میخورم واقعا. خوش با سعادتتون که این روزها رو توی کربلا هستید و خدمتگذاری هم میکنید در کنار زیارتتون. الحمدلله، خدا رو شکر. در شب گذشته و این شبها در خصوص موضوع امامت خدمت بینندگانم مطالبی رو عرض کردیم و رسیدیم به تقسیم بندی امامت خاصه و امامت عامه. در مورد امامت عامه آنچه که لازم بود توی این شبها اشارتن و حتی مفصلا عرض کردیم، رسیدیم به امامت خاصه و راه های شناخت امام، ویژگی های امام و اصلا
تعریف موضوع امامت خاص در خدمتتون هستیم استفاده میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، و صلی الله علی سید الانبیاء والمرسلین و خاتمهم ابو القاسم محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. صلی الله علیه و علی اهل بیته الطیبین الطاهرین المعصومین الذین اذهب الله عنهم الرجس و طهرهم تطهیرا. اللهم صل علی محمد و آل محمد. ما هر جلسه ای و هر شب در پایان جلسه به بینندگان عرض میکنیم که مطلب رو داریم جمع میکنیم و در شب آینده به مطلب دیگری منتقل میشیم. آخه اینقدر این بحث گسترده است ماشاءالله که ده ها شب باید فقط سر یکی از این شبهایی که ما صحبت کردیم صحبت کنیم. احسن، نمیشه هم جمعش کرد. میبینیم که حرف نگفته بسیاره. بله، ما هنوز باید پیرامون عظمت امام و جایگاه امام و نقش امام در جامعه بیشتر صحبت کنیم و نیازی که جامعه به امام داره چه حد و چه اندازه است. بله، چون هرچی این بحث رو بهتر، وسیع‌تر، محکمتر، مستدلتر، مبرهنتر برای عموم و برای بینندگان عزیز مطرح بکنیم، این مطلب و این عظمت در دلها جای میگیره و ایمان چه برکتی به دنبال داره، یعنی هم دنیا هم آخرت اون شخصی که در دلش این موضوع جا بگیره آباده و ایمان به اون راسختر و ثابتتر میشه. من این نکته ای رو عرض بکنم، در اثناء صحبت هامون زیاد پیش میاد که بله، مثلا میگیم این مبنای مکتب تشیعه. بله. این گفتمان شیعه است. بله. این نظر شیعه است. شیعه اینطوری میگه، پیروان اهل بیت اینطوری میگن. من این توضیح رو باید بدم که در مبانی اسلامی و معارف اسلامی گفتمان شیعه و فرهنگ شیعه و تعاریف شیعه و مبانی شیعه همون مبانی اصیل اسلام. یعنی کسی فکر نکنه که حالا یه مطالبی مخصوص مسلمانان و اسلام و مثلا شیعه صحبت خاصی داره. تافته جدا بافته. تافته جدا بافته نیست. شیعه مبناش دقیقاً بر مبنای قرآن و سنت. قرآن و سنت، البته سنتی که از اهل بیت گرفته باشه. بله. سنتی که از کسانی گرفته شده که مأمونن از خطا. بله. مسونن از اشتباه، مسونن از دستکاری و جعل و تحریف. به یک تعبیر و به یک کلمه، ما قرآن و عترت رو بر مبنای حدیث ثقلین که متفق است بین عامه و خاصه، اون ملاک کار ماست و ملاک عمل ماست و ملاک عمل کل شیعه است. وقتی هم که میگیم مورد توافق طرفینه،
یعنی نه یک بار، نه دو بار، نه سه بار، نه ده بار، آنچنان تکرار شده که طرف مقابل ما به هیچ شکلی نه میتواند نه میکند انکارش. در مصادر معتبر مسلمین نقل شده و علمای فاضل و دانشمندی از حوزه‌های علمیه پیروان اهل بیت علیهم السلام تحقیقات وسیع و دامنه‌داری در مورد این حدیث، جلدها کتاب نوشته شده، منابعش از کل منابع مسلمین استخراج شده و برای استفاده عموم گذاشته شده. ما چیزی مخفی نداریم. آراء ما، گفتار ما، نظرات ما، مبانی ما واضح و روشن. شما ببینید ایران یک مملکت شیعه است. عراق شیعه علی بن ابی طالب. لبنان چقدر شیعیان زیادی داره. تمام کتاب‌های عامه مسلمین به راحتی در ایران چاپ میشه، به راحتی در لبنان چاپ میشه، به راحتی در عراق چاپ میشه، به راحتی وارد میشه از کشوری به کشوری. ولی دریغ از یک کتاب شیعه که وارد بعضی از کشورهای اسلامی بشه. حتی کتابخانه ها رو مثال بزنیم، کدام کتابخانه شیعه هست که کتب عامه نداشته باشه؟ عامه توش نباشه. صحاح سته نداشته باشه. بله؟ آیا عکسش هم صادقه؟ همین اصلا. یعنی این خوف و این ترس از کتب و منابع اهل بیت چه توجیهی داره؟ چه خوفی دارن؟ چرا باید کتاب‌های امثال کافی کلینی، امثال وسائل الشیعه، امثال کتب اربعه و بسیاری از کتاب‌های دیگر، کتب عقائدی، چرا نباید وارد کشورهای اسلامی بشه؟ چرا اجازه نمیدن که مردمشون این منابع ناب رو، منابع واضح و روشن ببینن؟ حاج آقا یه خاطره‌ای براتون بگم، یک داستانی براتون بگم جالبه برای بینندگانمون. یک جوانی رو به واسطه این داستان رو نقل میکنم. این جوان از سعودی فرار کرده بود و شیعه شده بود، از سنی های وهابی بوده و بعد شیعه شده بود. داستانش سوال شده بود، میگفتش که ما جوان بودیم، به ما میگفتن که بر شما حرامه کتاب این رافضی ها رو بخونید و اینها در کتاب‌هاشون رو یه جوری درست کردن که آدم وقتی بخونه سحر میشه، جادو میشه و همینجوری شما اگه بخونید جادو میشید و سحر میشید و از بین میرید. ما رو منع کرده بودن و حتی اگر میخواستیم یه کتابی هم پیدا بکنیم توی کل شهر و مملکت ما پیدا نمیشد، ممنوع بود. و همزمان هم شبکات ماهواره اون زمان ظهور کرد. میگفت روزانه این حالا علمای خودشون منعشون میکردن که این شبکه ها رو ببینید، خلاصه دوزخ در انتظار شماست، اینها سحر میکنن شما رو، این رافضی ها ساحرن فلانن، اگر گوش کنید اصلا شبکه هاشون رو ببینید سحر میشید، دست خودتون نیست. از اونجایی که الانسان هریسون علی مامونه گفت یه بار من پدرم خانه نبود، فوزولیم گل کرد، گفتم بذار ببینم چیه این قضیه. زده بود اون موقع شبکه الانوار فقط بود، زده بود شبکه الانوار رو، خلاصه دیده بود که یک واعظ شیعه یکی از سادات دارن صحبت میکنن و میگفت واقعا هم راست میگفت، مسحور کلامش شدم، سحرم کرد و اون سحر باعث شد که من یه جایی بگم که خب همه اینایی که اینو میگن دروغ به ما گفتن، حقیقت جای دیگه است و ما رو منعمون کردن از حقیقت. بله، این مطلب که میفرمایید خیلی جالبه. این مطلب دو بعد داره. بله. یک بعدش من تأسف میخورم برای این جوانانی که تحت تأثیر این تبلیغات هستن و
هنوز هم گفته میشه این تازگی نداره. عرض کردم من همین دو شب پیش که رفتم از این برنامه به محل سکونتم تا تلویزیون روشن کردم دم فحاشی ها و تهمت ها و توصیه های خیلی اکید اون خطیبی که داشت صحبت میکرد به جوان ها که دنبال این افراد دنبال شیعه ها نرید، اینها همه منحرفن، شما را از راه منحرف میکنن، من تأسف میخورم از این جهت، ولی از جهت دیگه خوشحالم، خوشم آمد، خوشحالم. چرا؟ چرا؟ برای اینکه همون تهمتی که به پیغمبر زده شد به ما زده میشه. خب الحمدلله از این جهت واقعا الحمدلله. توجه فرمودید؟ یعنی قریش هم به فرزندانشون و به مردهاشون و به اشخاص میگفتن که نرید نزدیک این محمد نشید، این کلامش سحرآمیزه، وقتی برید و از این کلامی که آورده برای شما یه خورده بخونه سحرتون میکنه و شما وقتی سحر شدید اون وقت کلامشو گوش میکنه. از همین جهت هم بود که وقتی میومدن تو مسجد میدن حضرت دارن قرآن میخونن در گوشاشون رو میگرفتن اصلا. که این صدای سحرآمیز توی گوششون نره. ما این مسائل رو میشنیدیم فکر میکردیم که اسطوره است، جوک، طنز، یه چیزایی برای به قول معروف فضا رو قشنگ بکنن تو تاریخ گفتن، ولی نه الان هم داریم میبینیم همین عینش رو و ما از این جهت خدا رو شکر میکنیم. یعنی همون اتهاماتی که به شخص پیغمبر زده میشد که ساحره و کلامش سحر میکنه و همین سحر کلام، بله بله، بیان کلام، کلام خدا سحر میکنه، اما به چه معنا؟ جذب میکنه، انسان رو به فطرت خودش برمیگردونه، حقایق رو به انسان یاد میده، انسان رو از عرض شود خدمت شما چیزهای جعلی نجات میده که در قرآن میفرماید در اوصاف پیغمبر لیضع عنهم یا ویضع عنهم اسرهم والاغلال التي كانت عليهم. بعثت پیغمبر، یکی از برکات پیغمبر اینه که غلها و زنجیرهایی که به دست و پای مردمان بسته شده بود از زمان جاهلیت، تعصبها، دخترها رو زنده به گور کردن، قتلها، غارتها، تجاوزها، بیفرهنگیها، اونها رو از بین برد و این غل و زنجیرها رو از دست و پای این مردم باز کرد. این از برکات وجود پیغمبره، از برکات قرآنه، از در عصر جاهلیه، از برکات کلام خداست که فاطمه زهرا سلام الله علیها در اون خطبه فدکیه خطاب میکنه، میگه شما یه خورده به عقب برگردید ببینید چه بودید، تشربون ترق، آبهای آلوده میخوردید شما و تقطاتون القد، گوشتهای گندیده رو میخوردید، شب مونده گندیده رو میخوردید و کنتم علی شفا حفره من النار، در پرتگاهی از آتش بودید، نمیدونستید چه وقتی بیان و شما رو بکشند و ببلعند و بدزدند و برو بایند و کنتم علی شفا حفره من النار نهزت الطامع و قبست العجلان و موت الاقدام، زیر لگد بودید، زیر دست و پا بودید. نگاه بکنید، فانقذکم الله به ابی محمد، پدر من این ارزش رو به شما داد. هر کجای دنیا الان یک شخصی قد علم کنه و گردن برافراشته کنه و افتخار بکنه که من مسلمانم، مدیون پیغمبره، بیشک مدیون پیغمبر و اهل بیت پیغمبره، بیشک. بنابراین ما عرایضی که داریم و مبانی که داریم همون مبانی اسلامن و همون فرموده های پیغمبر و اهل بیت پیغمبرن،
طرف مقابل باید بیاد ثابت بکنه که مسلمونه. مثلا یه اتفاق بدی افتاده که این مخصوصا شاید مثلا این 50-60 سال اخیر که یه کمی گفتمان علمی بیشتر شده، به جای اینکه اون کسی که داره تهمت میزنه بیاد توضیح بده، ما رو وادار کردن به دفاع. ما باید دفاع بکنیم. نه، ما حق در اختیارمونه. شما بیاید ثابت بکنید. ببینید، چهار مذهب عامه مسلمین، حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی. حنفی، امام ابو حنیفه شاگرد امام صادق بوده. امام ابو حنیفه که زمان پیغمبر که نبوده، معاصر امام صادق بوده، شاگرد امام صادق بوده. مالک ابن انس امام مذهب مالکی شاگرد امام صادق بوده. شافعی شاگرد مالک بوده که به یک واسطه شاگرد امام صادق بوده، و احمد ابن حنبل شاگرد امام شافعی بوده. ابو حنیفه متوفای 150 هجری قمری، 150 سال بعد از پیغمبر، هجرت رسول هجرت خدا. مالک متوفای 179. هر دوی اینها شاگرد امام صادق بودند. امام شافعی متوفای 204، دو قرن بعد. امام احمد ابن حنبل متوفای 241. ببینید کلامی که مالک میگه، امام مالک درباره امام صادق میفرماید که ما رأت عینون، هیچ چشمی ندیده و هیچ گوشی نشنیده، ولا رأت اذنون ولا سمعت اذنون ولا خطر علی قلب بشر. به مغز کسی راه نیافته. افضل من جعفر ابن محمد، استادشه، شاگرد امام صادق بوده. میفهمد هیچ گوشی نشنیده، هیچ چشمی ندیده، به ذهن هیچ انسانی خطور نکرده شخصیتی که ارزشمندتر، داناتر، عالمتر از امام صادق باشه. خب شما باید بیایید ائمه شما تلامیز و شاگردان امام صادق بودن، ما بیایم از خودمون دفاع بکنیم؟ چیزی که میگیم همونیست که پیغمبر فرموده. فلذا نقش امام نقشیست مهم به عنوان راهنمای حق و تشخیص دهنده حق و تمیز دهنده حق از باطل. تازه حالا چه چیزی رو ما بخوایم مثلا ثابت بکنیم؟ مگه ما مدعایی داریم که بخوایم اونو اثبات بکنیم؟ مادر ما سیلی خورده، چه چیزی رو اثبات بکنیم؟ حق مادر ما، در خونه پدر ما رو آتیش زدی، به بدن رسول خدا ما که بی احترام، ما که نگفتیم اعوذ بالله این مرد داره هزیان میگه، شما گفتی، ما بیایم دفاع بکنیم؟ من عرض کردم دیشب که قصه ما قصه اون پدری است که وقتی بچهش میاد گریان به داخل خانه، در میبنده، بچهش میشونه، میگه چرا گریه میکنی عزیزم؟ میگه بچه همسایه منو زده. میگه خب اشکالی نداره، اشتباه کرده، خطا کرده، تو مثل او نباش، او بد کرده، تو بد نکن. ما حرفمون همینه، ما حرفمون حرف حابیله، نه حرف قابیل. احسنت، توجه این حرف قشنگه. فلذا روی این حساب ما باید برای جامعه نقش امام رو تبیین بکنیم که ما چرا اینقدر اهمیت میدیم، اصلا چرا امامت پیش ما شیعیان جزء اصول عقیده است. امام جهت نماست، امام راهبره، امام راه نماست.
من یه مثالی برای شما عرض بکنم. قول پیکرترین هواپیمایی که الان ساخته شده میگن 700 نفر مسافر میگیره. بله. رستوران توش هست، کافی شاپ توش هست، این همه بازی توش هست، این همه انسان رو و این همه ثقل و سنگینی و بار رو میبره با خودش به این آسمان بی نهایت. از زمین که بلند شد چه چیزی او رو هدایت میکنه؟ چه چیزی قوت قلب میده به خلبان؟ چه چیزی آرامش میده به این مسافرها؟ چه چیزی تضمین میکنه که 10 ساعت 12 ساعت در این فضا این سیر بکنه و به مقصد برسه؟ اون جهت نماست. گاهی اعلام میکنن که فلان هواپیما از صفحه رادار محو شد، نمیدونیم کجاست. حالا این هواپیمایی که از صفحه رادار محو شده کجا بره؟ دست چپ بره، دست راست بره؟ مگه اونجا چهارراه هست؟ در این حالت اصطلاح خلبانیش میگن ورتیگو شده، یعنی جهت رو گم کرده. حدیث جالبی امام صادق میفرماید، نقش امام اینجا روشن میشه، میفرماید که العامل علی غیر بصیره، کسی که عملی انجام میده ولی بصیرت نداره، امام خودش رو نمیشناسه، نماز میخونه ولی نمازش یه پوسته، یه شکله، یه دکوره، کار خوب میکنه، زکات میده که متاسفانه الان مفهوم زکات هم عوض شده. متاسفانه، یعنی در خیلی از کشورهای اسلامی مفهوم خیلی چیزها عوض شده آج آقا. متاسفانه در خیلی از کشورهای اسلامی مردم رو تشویق میکنن به زکات دادن، ولی این پولها میره به صرف تفرقه بین مسلمان ها و کشتار مسلمان ها صرف میشه. متاسفانه. زکات میدن، نماز به حسب ظاهر میخونن، کاش این زکات رو نمیدادن. نماز به حسب ظاهر میخونن. ما بعضی از شیعیان ما ماه رمضان این توی ماهواره ها این نماز تراویح آقایون رو میبینن، خیلی کیف میکنن، میگن چقدر خوبه که عرض شود خدمت شما اینا همه با هم دارن دست جمعی نماز میخونن. خب چه فایده داره؟ اولا بدعته، ما چنین نمازی اصلا در اسلام نداریم. بیان آقا همه با هم جمع شن یک کن میلیون مثلا حلقه بزنن به صورت حلقوار نماز بخونن، خب این چه نمازیه؟ روشنگی عوض این کار بشینن روشنگری بکنن، بشینن قرآن بخونن، بشینن تفسیر بر حق قرآن رو انجام بدن و از منابع الهی مفسرین که اهل بیت باشن بگن. یعنی من واقعا این سوال رو از بسیاری از علمای اسلام میکنم، از اساتید دانشگاه هاشون میکنم. خیلی از اینها مدعی هستن که ما محب اهل بیت هستیم. درسته ما اهل بیت رو در حد امامت و ولایت نمیدونیم، اما محبشون هستیم. خب سوال من اینه، شما که مدعی محبت و عشق به اهل بیت پیغمبر هستید، آقای خطیب جمعه چقدر در خطبهات علی رو معرفی میکنی؟ حالا فرض کن امام نیست به نظرت، چقدر حدیث از علی ابن ابی طالب نقل میکنی؟ در خطبه ها چقدر از فاطمه زهرا تعریف میکنی، از این دختر یگان یادگار پیغمبر؟ چیزی نمیگن. آقای استاد دانشگاه چقدر در کلاس های دانشگاهت از علوم نهج البلاغه برای دانشجوات میگی؟ متاسفانه هیچ. نمیگن. میفرماید العامل علی غیر بصیره،
مثال هواپیما رو زدم. العامل علی غیر بصیره کسائر علی غیر طریق. کسی که بصیرت نداشته باشه و حجت خدا رو نشناسه، این مثل کسی است که راه رو گم کرده. خب حالا که راه رو گم کرده کجا بره؟ سمت غرب نمیدونه کدوم طرفه، سمت شرق نمیدونه کدوم طرفه، جنوب نمیدونه کدوم طرفه، شمال نمیدونه کدوم طرفه. میفرماید لا یزیده کثرت السیر الا بعدا. این هر چی بدوه به هیچ جا نمیرسه، به هیچ جا که نمیرسه هیچی، از مقصد خودش هم دور میشه، چون نمیدونه الان که داره اینوری میدوه شاید مقصد پشت سرشه. کسی که بصیرت نداشته باشه، کسی که حجت خدا رو نشناسه، مانند شخصی است که در یک بیابان برهوتی که هیچ قطب نمایی نداره، هیچ جهت نمایی نداره، حالا چه هواپیماست در فضا، چه انسانی است در بیابان، چه کشتی است در اقیانوس مواج دریاهای متلاطم، هر چه بدوه، هر چه گاز بده، هر چه سرعت خودش رو زیاد بکنه، جز این که از مقصد خودش دور بشه و در سرگردانی خودش بیشتر فرو بره، فایده ای نخواهد داشت. چرا؟ چون امام هادیه. قرآن میفرماید که انما انت منذر ولکل قوم هاد. یکی از آیاتی که مراد ولی خداست بعد از پیغمبر و حجت خداست بعد از پیغمبر این آیه است. بله. که ای پیغمبر ما، تو رساننده پیام هستی، تو پیغمبر ما هستی، تو رسول ما هستی، تو بشیری، تو نذیری، تو هدایتگر این امت هستی، ولی بعد از تو چی؟ لکل قوم هاد. ما نمیذاریم این مردم رها باشن، این مردم در سرگردانی باشن، ما برای اونها هادی و هدایتگر تعیین کردیم. یه قضیه ایست خیلی جالب، فرصت داریم؟ بله، البته اگر که مایلید یه نفسی تازه بکنه یه میان برنامه بگیریم برگردیم. بسیار عالی، بریم یه میان برنامه ببینیم و بیایم تا ما بقیه بحث رو خدمت رو تقدیم بکنیم. بفرمایید. بسیار خوب، خوش آمدید. من یک نکته رو به ذهن و نظرم رسید عرض بکنم. این که قبل از اینکه حالا ادامه این صحبت رو داشته باشیم، فرصتی برام پیش آمده، اینه که حتما میدونید شبکه امام حسین علیه السلام توی این چند سالی که رصد کردی شبکه نیستش که اصلا وقت خودش رو صرف مباحث بین مذهب و فرق مختلف بکنه. یعنی ندیدی تا به حال حاج آقا، تا به حال ما تو شبکه‌مون هیچ مناظره‌ای در رابطه نداشت. با شیعه سنی نداشتیم و تصورمون هم اینه که این یک بازیه که سالها راه انداختن که ما به جای اینکه تبلیغ بکنیم اسلام رو، دفاع بکنیم، در حالی که جاء الحق و زهق الباطل دیگه. وقتی که ما ولایت امیرالمومنین رو، همین موضوعی که می‌فرمایید امامت رو، به عالم برسونیم، ناخودآگاه باطل محکوم به فنا خواهد بود. ولذا اگر هم
توی صحبت هامون شنیده میشه که از اهل خلاف صحبت میکنیم، نه معیار است برای ما، نه ملاک است برای ما، بلکه اولا دلمون واقعا میسوزه، دلمون میخواد این حلوای شیرین امامت و تشیع رو که ما چشیدیم دیگران هم بچشن. ثانیاً ناخودآگاه یه سری تشکیکاتی باعث شده که یه سری عقایدی، افکاری در افکار عموم شکل بگیره، که نقل این مسائل به خاطر اینه که یادآور بشیم ما به همه جهت حق در اختیارمونه و حتی از اهل خلاف هم اگر بنا باشه نقلی داشته باشیم، باز هم حقمون رو از اهل خلاف میتونیم ثابت بکنیم و واقعا معیار برای ما رضایت صاحب الامر و زمان آن چیزی که حضرتشون رو راضی بکنه. و عموما دیدید شبکه امام حسین بحثای اینچنین نداریم، بحث الان ما هم بحث شیعه سنی اصلا نیست و ارتباطی هم نداره به این موضوع. عذرخواهی میکنم، میفرمایید. بله، این فرمایش درسته، ما اینطور نیست، ما این بحث ها رو که مطرح میکنیم این نیست که خودمون رو توی اتاق دربسته‌ای با یکی دوتا دوربین محصور کرده باشیم و ندونیم در عالم خارج چی میگذره. حتما همینطوره. ما جوانهایی داریم، مردمی داریم، پیروان اهل بیت، که اینها باید غذای فکریشون و غذای روحیشون مرتب بهشون تزریق بشه و تغذیه بشن. بله. به خاطر اینکه بسیاری از اینها اطلاعات دینی مذهبیشون به اون کامل نیست، به اون شکل کامل نیست و اینها دستخوش شبهات میشن، دستخوش مغرضین میشن و این وظیفه ما رو سنگین تر هم میکنه. احسن، ما بنامون بر گفتن حقایقه که امام صادق فرمود اگر شما حرف ما رو درست برای مردم، درست برای جامعه، درست برای کل بشریت نقل بکنید، فإن الناس اذا سمعوا كلامنا لتبعونا. حق رو میبینن، حق خودش نوره. میگه که عطر آن است که خود بگوید، نه اون که عطار بگوید. خوشبختانه عطر حقانیت ما در عالم پیچیده است. من نمیدونم، شاید شما که به من ایراد نگرفتید، شاید تو دلتون مثلا این باشه که شما چرا در برنامه فارسی حدیث زیاد میخونی، عبارتهای عربی زیاد میاری. البته هر جایی که لازم شده گفتم، لطف کردی ترجمهشو گفتی. واقعا من میخوام از این کلمات درربار و ارزشمند ائمه استفاده بکنم، چون خودش نوره، برکته. نور، احسن، کلامکم نور و امرکم رشد و وصیتکم التقوا و فعلکم الخیر. این زیارت جامعه چقدر با ارزشه، چقدر متینه، چقدر زیباست، چقدر خب هدایتگره. احسن، شما یه مرتبه یه کلامی رو نقل میکنی که کلن در یک لایه‌ای از تاریکیه و باید یه چراغ قوه بگیری تا این کلام رو به دیگری نشون بدی، ولی کلامی هست که خودش مثل خورشید میدرخشه، خودش معرف خودشه. بله. لذاست که امام صادق میفرماید که ان الناس اذا سمعوا محاسن کلامنا لتبعونا. ما صحبت ما فقط برسه، شما فقط برسونید. اگر مردم زیبایی کلام ما رو بشنون از ما اطاعت میکنن. اصلا نمیخوادم خودتون رو بکشید. و همینطورم شده، و همینطورم شده. یعنی همین که شما یه خورده قبل گفتید که طرف که بهش خیلی توصیه کرده بودن که نزدیک این قوم و مردم نشو، سحرت میکنن، عرض شود کلامشون تو رو مسحور میکنه، و وقتی گوش دادی مقداری به معارف اهل بیت، دیگه خودش با رغبت، با عشق، با علاقه این کلمات رو میگیره و به راه راست هدایت میشه. عرض کردم صحبت سر اینه که امام حجت خداست و راهنمای مردمه و
دلش میسوزه از این که افرادی به خاطر جهل و نادانی جهنمی بشن یا در جاهلیت بمیرن، که من مات ولم یعرف امام زمان مات میتت الجاهلیه. بله. عرض کردم امام راه نماست، امام جهت نماست، بدون معرفت و بصیرت به امام راه گمه و هرچی در این راه بیشتر انسان بدود به جایی نخواهد رسید و از مقصدش دورتر خواهد شد. یه قضیه ایست خیلی جالب، جابر ابن عبدالله انصاری یکی از صحابه بزرگ پیامبره و خیلی عمر کرد. پیامبر بهش فرمود که تو اونقدر عمر خواهی کرد تا یکی از فرزندان من به نام محمد ابن علی که ملقب به باقر هست او رو ملاقات خواهی کرد. انه یبقر العلم بقرا، یا یبقر العلم بقرا، شکافنده علوم است، شکافنده علم است. اذا ادرکته بلغه عن السلام، سلام منو بهش برسون، چون اینا نور واحد هستن. ائمه معصومین علیهم السلام همان گونه که امیرالمؤمنین نفس پیغمبر بود، همان گونه که فاطمه زهرا پاره تن پیغمبر بود، بقیه نسل و بقیه این سلسله مقدسه و مکرمه نفس پیغمبرن. اینا نور واحدن، ولی زمانشون، ظهورشون در مقاطع زمانی اختلاف داره. و پیغمبر مثلا در سال عام الفیل به دنیا آمده تا سال 11 هجرت در دنیا میزیسته، بعد امیرالمؤمنین سال 40 از دنیا رفته، بعد امام حسن، بعد امام حسین، امام زین العابدین، نوبت به امام باقر میرسه. از پیغمبر تا امام باقر جابر ابن عبدالله بوده و سلام پیغمبر رو به امام باقر علیه السلام رسونده. امام باقر ازش سوال میکنه، میگتش که جابر، بعد از واقعه جمل شما با اون خانم دیداری داشتی، چی گذشت بین شما؟ جابر عرض کرد که ابن رسول الله، روزی من وارد بر ایشان شدم و بهش گفتم که نظر شما در مورد علی ابن ابی طالب چیه؟ ببینید کسی که با علی دشمن بوده، شمشیر علیهش کشیده، در تشییع جنازه مطهر آقا امام مجتبی علیه السلام نگذاشت در کنار پیغمبر امام مجتبی دفن بشه، چگونه شهادت بر حقانیت آقا میده؟ میگه دو بیت شعر خوند. اول یه خورده فکر کرد، سرش رو پایین گرفت، چون گفتمش نظرت چیه در مورد علی، سرش رو پایین گرفت و یه فکری کرد، بعد سر رو بلند کرد و این دو بیت شعر رو خوند. میگه ازا متبر حک علا محکی، تبر یعنی طلا، آقایونی که طلا فروشن، طلاکارن، اینه میدونن یه سنگی هست به نام سنگ محک، طلا فروشا دارن معمولا، وقتی یه طلایی بهشون عرضه میشه میخوان بخرن یا بفروشن یا بسازن، این طلا رو باید به اون سنگ محک بزنن تا اصالت این طلا و نابودن این طلا و خالص بودن این طلا معلوم بشه. یه مرتبه طلای تقلبی بهشون قالب نکنه.
اینه بهش میگن سنگ محک. میگه اذا متبر، اگر طلا رو شما بزنی به سنگ محک، حک علی محکی، تبین غشه من غیر شک، اگر مخشوش باشه، اگر تقلبی باشه، اگر طلای اصیل و ناب نباشه، مشخص میشه این سنگ محک این رو روشن میکنه. و فینا، ما انسان ها، الغش و الذهب المصفا، ما انسان ها هم تومون مثل طلایی، روایت هم داریم الناس معادن که معادن الذهب و الفضه، میگه ما انسان ها هم مثل طلایی، توی ما طلای تقلبی هست، توی ما طلای صحیح هم هست. و فین الغش و الذهب المصفا، علیون بیننا مثل المحکی، علی محک است برای تشخیص مسلمان ناب، مسلمان واقعی و مسلمان تقلبی. جالبه که باز عرض کردم یه شعر دیگه هم هست که میگه علیون حبه جنه قسیم النار والجنه، قسیم النار والجنه به این معنا نیست که میره وای میسه یه جایی این ور جهنمه این ور بهشته، بعد میگه حالا روایت هم داریم کار نداریم نمیخوایم تو این تفاصیل وارد بشیم، ولی تفسیر شده که قسیم النار والجنه همینه که دوست دارش مستحق بهشته و دشمنش مستحق جهنمه. یعنی وجود علی ابن ابی طالب دو بعد داره، اگر دوستش داشتی، اگر پیروش بودی، اگر به دستوراتش عمل کردی، اگر عشق بهش داشتی، اگر معرفت بهش داشتی، اگر جایگاهش رو قبول داشتی، اگر نقشش رو در جامعه قبول داشتی، اگر دشمنش رو بر او ترجیح ندادی، اگر ایمان به او داشتی، بهشتی است. و اگر دشمنی داشتی با او، حالا این نکته رو هم عرض کنم، تمام فرق مسلمون ها این مسئله رو مسلم میدونن، میگن اگر کسی دشمن اهل بیت باشه، بله، یعنی دشمن علی و اولاد علی باشه قطعا جهنمیه، بلا شک جهنمیه، فلذا هیچ کدومشون و هیچ کس جرأت نمی کنه بگه من دشمن علی هستم، دشمنی با ما میکنن، چون نمیتونن با آقا دشمنی کنن، دشمنی با شیعیانش میکنن. نمیتونه بگه، چرا؟ چون به نص قرآن که میفرماید قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودة فی القربا، دوستی اهل بیت فرض واجب بر هر مسلمانه، حالا چه به امامتشون اعتراف و ایمان داشته باشه، چه به امامتشون اعتراف و ایمان نداشته باشه. چه بسا تو این شبکه هاشون میبینید البته به تصویر وقتی میخوان کلام از حضرت معصومون علیهم السلام بیارن، یه حضرت هم عنوان میکنن، یه حضرت عنوان میکنن، اظهار محبت یه صلواتی مینویسن، یه صلواتی مینویسن، آل رو هم قاطی میکنن. این جدیدن شده که بگن ما عرض شود خدمت شما، ما هم مثل شما هستیم، ما هم اهل بیت رو قبول داریم، عرض شود خدمت شما، ولی واقعش این نیست. عرض کردم هر چیزی باید اون چه که در دل هست باید به زبان بیاد. اگر تو واقعا در قلبت علی رو دوست داری، دوست داری، و فرض کنید که امام بلافصل بعد از پیغمبر نمیدونیش، علی را دوست داری، فقط باید به زبان بیاری. همونطوری که میگن آدم بشینه یه تسبیحی دستش بگیره و بگه استغفرالله استغفرالله فایده نداره، باید از گناهی که کرده واقعا استغفار بکنه، باید گناهی که کرده دیگه سمت اون گناه نره، باید در دلش واقعا از کرده این گناه پشیمان باشه و
صرف لقلقه زبان که استغفرالله بگه، صرف این که تو به زبان بگی من علی رو دوست دارم که فایده نداره. افکار علی رو بیا تبلیغ بکن، نظرات علی رو تبلیغ بکن. عرض کردم خطیب جمعه هستی، باش هر دو هفته، سه هفته، هر چهار هفته، مگه نمیگید چهارمیه، هر چهار هفته یه هفته حدیث از امیرالمومنین برای مردم بگو، یک هفته جملاتی از نهج البلاغه بخون. ببین علی ابن ابی طالب در نهج البلاغه در توحید خدا چی گفته، در وصف دنیا چی گفته، در وصف شخص پیغمبر چی گفته، اینا رو بگو به مردم. آقا بگو چه ضرری داره، چرا میترسید، چرا از نهج البلاغه میترسید، چرا از کتب حدیثی پیروان اهل بیت میترسید. خب بگید اینا رو، شما میگید ما دوست داریم، زیر کانالتون هم زیر نویسی میکنید که اللهم صل علی محمد و آل محمد. حضرت علی اینطور گفت، یعنی میخواید بگید ما محب اهل بیت هستیم. خب ثابت کنید محب نشونه داره، نشونه داره، نشون بدید، نشونه حب نو اثبات کنید. حب و بغض، دوستی و دشمنی، عرض شود خدمت شما، امر قلبیه. تا این دوستی تو دلته هیچ ارزشی نداره، تا این دشمنی تو دلته هیچ مشکلی نیست. تو یک کسی رو از تو دلت خوشت نمیاد ازش، خیلی، اما در بیرون باید این ثابت بشه. اگر رفتی دست پدر و مادرت رو بوسیدی و احترام پدر و مادرت رو داشتی، این میگن پدر و مادرش دوست داره، داره احسان میکنه به پدر و مادر. اگر رفتی سنگ زدی به شیشه خونه همسایه رو شکندی، میگن این با همسایه دشمنی داره، امروز شیشه شکن. این امر قلبی باید به وسیله عمل اثبات بشه. شما میفرمایید که ما اهل بیت دوست داریم، این گوی و این میدان، بفرمایید استاد دانشگاهی دانشجوهات توجیه بکن که علی چه گفته، نهج البلاغه چی گفته. محدوداً 10 دقیقه فرصت داری. خطیب جمعه هستی، عرض کردم چهار هفته، یک هفته یه حدیثی از فاطمه زهرا نقل کن، یه حدیثی از امیرالمؤمنین نقل کن، یه حدیثی از امام صادق نقل کن برای مردم. مگر اینها صحابه نیستن؟ مگر اینها تابعین نیستن؟ مگر اینها علما نیستن؟ خب فرموده که علما و امتی خیر من انبیاء بنی اسرائیل، یا افضل من انبیاء بنی اسرائیل، یا که انبیاء بنی اسرائیل، به هر تعبیری که ما تعبیر بکنیم. خب امام صادق از علمای امت نیست؟ خب استاد علمای امت، نقل کنید ازش، از علومش نقل کنید، از فضائلش نقل کنید، بگید اینا رو. محبت خودتون رو لااقل ثابت بکنید. اما اینکه بیایید هم به قول معروف هم به میخ بزنید، هم به سنبه، هم به نعل بکوبید، هم به از این طرف بگید حضرت علی، از اون طرف خون شیعیانش رو مباح بدونید، وقت چطوری میخواید توقع دارید که ما باور کنیم از شما که شما اهل بیت پیغمبر رو دوست دارید؟ قسمه حضرت عباس رو ببینیم یا دم خروس رو؟ اینه که در بخوایم جمع و جور بکنیم انشاءالله بحث امشب رو، که باز هنوز هست، هنوز من هر شبت مجبوریم قطع نمی کنم. بعد از شب دهم هم بگیم حیف که تمام نشد بحثمون، رشته بحث هنوز ادامه داره. و یه جمع‌بندی بکنیم، عرض کردم اهمیت امام رو ما باید تشخیص بدیم، جایگاه امام رو ما باید تشخیص بدیم، نقش امام رو ما باید درک کنیم. اگر ما فهمیدیم این نکته رو، هم میخوام در پایان عرایضم عرض بکنم که یه پیش درآمدی باشه برای بحث‌های آینده، اگر ما نقش امام رو و نقش حجت خدا رو درک بکنیم و بهش ایمان داشته باشیم،
دیگه این مسئله که آیا حاکم شد یا نشد، حکومت بهش رسید یا نرسید، اگر حاکم بود ما تبعیت میکردیم ازش، چون حاکم نشد ما عقب نشینی کردیم، این دیگه معنی نداره. یه کلامی داره ابن ابوالحدید، من سریع اینه بگم و رد شم. بله. ابن ابوالحدید خیلی در فضائل امیرالمؤمنین صحبت کرده. بله. شعر گفته درباره امیرالمؤمنین. خیلی ها از طرف مقابل او را اصلا شیعه میدونن. ولی در بزنگاه ها حاضر نشد از امیرالمؤمنین دفاع بکنه. عجیبه. در جاهایی که کلیدیه و سرنوشت سازه و باید حق رو بگه نگفت. نگفت. میگه من اگر علی، ما موظفیم از علی پیروی کن، پیغمبر فرموده از علی باید پیروی بکنی، هر جا علی شما باید باشی. علی هیچ حرکتی برای اخذ حق خودش نکرد. خب چون اخذ حق، مطالبه به حق خودش نکرد، ما هم نمی کنیم، ما هم پیروی از او میکنیم. اگر شمشیر میکشید ما میرفتیم دنبالش. خب آقای ابن ابوالحدید، جناب عالی که شارح نهج البلاغه هستی، خطبه شقشقیه رو ندیدی؟ امام میفرماید من برای مصالح مسلمان ها سکوت کردم، من مجبور به سکوت بودم، من سکوتی کردم که مانند شخصی که خار به چشم و استخون در گلو داشت. وقتی میگی علی قیام نکرد، علی حرکتی نکرد، علی مطالبه به حقش نکرد، ما هم موظفیم از علی پیروی بکنیم، بنابراین ما هم میگیم که کاری به این کارا نداریم. این نیست. امام باید مأموم است که موظف است از امام تبعیت بکنه، او باید به دنبال امام بره. اصحاب بدر اینطور نبودن که تو خونه بنشینن بگن خب هر وقت پیغمبر اگه گفت من نیازتون دارم ما میریم، اگه نگفت ما نمیریم. اصحاب امام حسین تو خونه ننشستن. توابین بعد از شهادت امام حسین شیون میکردن، به سر میزدن، با اینکه خیلی هاشون مقصر نبودن، در زندان بودن، ولی شیون میکردن، به سر و سینه میزدن که چرا ما به این فیض حضور در رکاب ابی عبدالله نرسیدیم. اینه که امام چه حکومت رو بگیره چه حکومت رو نگیره، امامتش ثابته چون از جانب خداست، مردم هم تابع و مکلف به پیروی و تبعیت از او هستن. و حرف سر اینه، انشاءالله ما فردا شب اینه ادامه میدیم، حرف سر این است که کی بر حقه، کی راه بهشت رو در پیش میگیره، آیا اونی که با امامه یا اونی که دور از امامه. امام معیار حق و باطله، امام معیار بهشت و جهنمه، همان گونه که شخص پیغمبر بوده، همان گونه که تبعیت از شخص پیغمبر موجبات سعادت انسان رو برآورده می‌کرده و پیغمبر از ابتدای بعثتش می‌فرمود که قولوا لا اله الا الله تفلحوا. رستگاری شما در این است که وحدت به وحدت خداوند و یگانگی خداوند و پیامبری من ایمان بیاورید. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. اگر شما خدا رو دوست دارید و میخواهید مورد رضایت خداوند قرار بگیرید، از من پیروی کنید و دنبال رو به من باشید. بسیار عالی. طیب الله، خدا خیرتون بده. ما 5 دقیقه فرصت داریم تقریبا. همونطور که فرمودید، واقعا اگر ما هر شب هم این بحث رو ادامه بدیم به مدت 1 سال، آخر 1 سال میگیم فرصتمون کم اومد، چون بحث امامت بحثیه که جای گفتگو زیاد داره. همه اینهایی که ما الان این شب میگیم واقعا تیترهاییه که بینندگانمون دنبال بکنن که انشاءالله به نتیجه برسه. ما
طبق روال هر شبه شما که مایل هستید محضر ابا عبدالله سلام بدید، این دقایق پایانی رو واگذار کنیم به سلام حضرت علی. بسم الله الرحمن الرحیم. قبل از سلام به آقای خود و مولای خود، عرض تشکر و سپاس کنم از پروردگار متعال از اینکه این فرصت رو نصیب ما کرد و در این برهه زمانی در کنار مرقد مطهر آقا ابی عبدالله علیه السلام دعاگوی همه دوستان، برادران و خواهران ایمانی و کسانی که آرزوی زیارت ابی عبدالله علیه السلام رو دارن، دعاشون کنم. شاید کسی بگه آقای جباری جانم، شاید کسی بگه که شما چقدر هی میگید اینایی که آرزو دارن بیان، اینایی که چقدر دل میسوزونی، مگر کسی مونده که نیاد با این 40 میلیونی، با این چند ساله‌ای که مرتب عرض میشود زوار فوج فوج در طول سال، در طول 360 روز سال میان، مگه دیگه کسی هم مونده که نیامده باشه کربلا؟ بله، هنوز خیلی ها هستن که آرزو دارن. من در یک مجلسی بودم، یه آقایی میگفتش که من 40 سال کربلا نرفتم. 40 سال کربلا نرفتم. قبلش رفته بوده یا؟ رفته بوده، بله، زیارت آمده بود. فراغ 40 ساله داره. بنابراین هم هستن کسانی که هنوز آرزو دارن و هنوز مشرف نشدن، و هستن کسانی که اگر هر روز بیان هم آرزو دارن بازم بیان. بله خوب. زیارت ابا عبدالله چیزی نیست که به یک مرتبه و چند مرتبه آدم اکتفا بکنه. بنابراین من از پیشگاه خداوند تقاضا میکنم، مسئلت میکنم به جاه و جلال ابی عبدالله علیه السلام، به جاه و جلال اهل بیت عصمت و طهارت، هر کسی که آرزوی زیارت کربلا به دل داره ولو برای چندین و چندمین مرتبه، انشالله خداوند آرزوش رو برآورده کنه، انشالله و به این سفر مقدس انشالله موفقش بکنه. خیلی ها مریض دارن، بیمار دارن در بیمارستان ها، در خانه، و الان ما رو میبینن و با چشم گریان توجه میکنن به این گنبد و بارگاه سید الشهدا، و آرزو دارن انشاءالله حاج آقا روزانه صدها نفر در این رابطه تماس میگیرن، شفا گرفت، شفا بگیره. بله، تماس زیاد میگیرن. در وقتی که از سفر میخواستم بیام به سفر، تماس گرفتن، گفتن همه، و راهی نیست. یعنی گاهی درها بسته است جز در خدا و اهل بیت. انشاءالله که خداوند تبارک و تعالی به برکت دعای اهل بیت، به برکت جاه و جلال اهل بیت، به برکت اون چی که ابی عبدالله همه چیز خودش رو در راه خدا داد و فرمود ترکت الخلق ترن فی هواکم، من همه چی رو در راه تو دادم، خدا به عظمت امام حسین و احترام امام حسین همه این مریض ها رو انشاءالله شفا بده و دل خانواده هایشون رو با شفاشون شاد بکنه انشاءالله، و ما رو هم از این دعا بی بهره نکنه، ما رو هم صدقه سری بقیه خوبان و پاکان و نیکان که حاجتشون در درگاه خداوند مستجابه، حاجت ما رو هم انشاءالله مستجاب بکنه. انشاءالله، بفرمایید. السلام علیک یا مولای یا ابا عبدالله الحسین علیه السلام.
السلام عليك يا ابن امير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوسيين، السلام عليك يا ابن سيدة نساء العالمين، السلام عليك وعلى اخيك ابو الفضل العباس وعلى امك فاطمة الزهراء سلام الله عليها، السلام عليك وعلى اصحابك الاوفياء، السلام عليك وعلى اولادك، السلام عليك وعلى ولدك علي الاكبر جميعا ورحمة الله وبركاته. از بینندگان محترم هم تشکر میکنم، این مدتی که حوصله کردن و استماع کردن عرایض ما رو، خدا انشاءالله به شما بهره وافری از لطف و فضل و کرم خودش عطا فرماید. سپاسگزارم، مدام تشکر میکنم، طیب الله، خدا خیرتون بده، ممنونم که هستید این چند شب و از محضرتون استفاده میکنم، انشاءالله شبهای پیش رو هم سعادت خدمت گذارتون رو دارم. ممنونم از شما بینندگان خوب شبکه مقدس امام حسین که تا این ساعت با ما همراه بودید، انشاءالله شبهای آینده و ادامه بحثمون پیرامون امامت رو دنبال بکنید، در خدمتون خواهیم بود. یا علی مدد و خدا نگهدار. آقا طیب الله. اشک قربت تو چشمای من میلرزه، اشک قربت تو چشمای من میلرزه، دست مادر تو دستای من میلرزه، دست مادر تو دستای من میلرزه، خدایا کمکم کن، مادرم رو برسونم در خونه، زمین و روی دیبا روی چار و روی مرجر بر خونه، با آسمون بارون شده، با آب دریا خون شده، با خدا هم گریم شده، با آسمون بارون شده، با آب دریا خون شده، با خدا هم گریم شده، با گوشواره رو خاک کوچه ها گریونه، گوشواره رو خاک کوچه ها گریونه، دیوارم از حال و روز ما گریونه، دیوارم از حال و روز ما گریونه، آخ عزیزم با نگاهت با نفس دل حیدر رو شکستی، بلند شد بابا تا ببینه هنوز از پا ننشستی، میبان شب بی سامونی یه بای، بابامون زندونی یه بای، خاک کوچه خونی یه بای، شب بی سامونی یه بای، بابامون زندونی یه بای، خاک کوچه خونی یه بای، آسمون بارون شده، با آب دریا خون شده، با خدا هم گریم شده، با آسمون بارون شده، با آب دریا خون شده، با خدا هم گریم شده، با